صبر کن مونا. اولین سالگردمون مبارک عزیزم. مرسی. خواهش میکنم. خیلی خوشگله. مونا من راست گفته بودم وقتی بهت گفتم که نیاز نیست همون تاریخ ازدواج کنیم که ازدواج اولم شده بود. درست میگفتم. اما جلوی لجبازی تو رو کی میتونه بگیره؟ دل منم چیزای عجیبی میخواد. همون چیزایی رو دلم میخواد که آزرا داره. شوهر آزرا، تاریخ ازدواجش. فقط دلم میخواد هر کاری بکنم که شبیه آزرا بشم. امروز اولین سالگرد ازدواجمونه. نمیتونی بیای خونه؟ بیا. الان باز دلت یه چیز دیگه میخواد. حالا که این همه اتفاق افتاده چرا یه دروغ دیگه نگیم؟ تو جلوی من واسه عشق دلیل میاری اما من خود گناهکارم. چه دلیلی بیارم آخه؟ هر دوتامون گناهکار بشیم؟ واقعیت اینه که وقتی روبروی هم میشینیم فقط در مورد اون حرف میزنیم. من اصلا اینجوری دوست ندارم. ما دوتا تو هم دیگه آزرا رو میبینیم. تو وقتی به من نگاه میکنی آزرا یادت میاد و من وقتی تو رو میبینم گناهام و معصومیت اون یادم میاد. اگه امشب بتونی بیای پیشم میتونیم اون از زندگیمون کنار بذاریم. ببینم تو میتونی هر دوی ما رو داشته باشی و بازم خوشحال باشی. پاشو بریم. سالگرد ازدواجمونه. به جای پلاک بند بنداز گردنم. قسم میخورم تا آخر عمرم میپوشمش. قسم میخورم هر دومون همزمان عاشق شدیم، اما اول اون بهت گفت. مونا اگه اون کاری هم نمی کرد من خودم بهش میگفتم، چون من واقعا عاشقش بودم. واسه همین من عقب کشیدم. وقتی عقب کشیدی الان دیگه بعد از این همه سال که ازدواج کردم اومدی؟ چون منتظر بودم فراموشت کنم.
اما هیچ وقت نتونستم عشق تو از دلم بیرون کنم. عاشقم بشی یا نشی فرقی نداره. من همیشه عاشقت میمونم. آزرا، جانم. یه چیزی بهت بگم. بگو. بیخیال، ناراحت میشی. مگه ناراحتی من برات مهمه؟ معلومه که مهمه. پس ناراحتی من فدای سرت. بگو. من باید برم. کی؟ الان. خب کجا؟ میخوام برم پیش حبود. شوخی میکنی. راستشو بگو کجا میری؟ دارم راست میگم. این که قبول نداری میل خودته. تو هیچ وقت همچین کاری نمی کنی. از کجا میدونی؟ اگه این کارو میکردی من میمردم. و اگه اینجوری شده باشه و تو نفهمیده باشی چی؟ اگه تو در حقم بیوفایی میکردی دونستن و ندونستنش فرقی نمیکرد. من الان زنده ام و این یعنی تو با منی، مال منی. واسه کار شرکت باید برم لاهور. ساعت 1 پرواز دارم. زودتر نگفتم چون نمیخواستم ناراحت بشی. چمدونم حاضر میکنی برم؟ آره. ممنونم ازت. اگه اجباری نبود اصلا نمیرفتم. اصلا دوست ندارم. دفعه قبلم رفته بودی سفر. روز سالگرد ازدواجمون منو تنها گذاشتی. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. اینجا رو امضا کنید. فکر کن دفعه قبل که اجبار بود. الانم همونه. دیگه باید برم. دیر شده. شاه میر، میشه وقتی رسیدی زنگ بزنی؟ راستی هدیه منو ندادی. من که گفتم یادم رفته. وقتی اومدم میگیرم بهت میدم. نه، نمیخواد چیزی بگیری. همینو بنداز گردنم. من فکر میکنم که بهم گردنبند طلا دادی. داری شرمندم میکنی؟ مگه میتونم شرمندت کنم؟ آزرا، تو میدونی تو کاملا دیوونی. اون عشق نیست اگه آدمو دیوونه نکنه.
راهنمو، حالت خوبه؟ رسیدی؟ آره همین الان رسیدم. خدا رو شکر. با هم در تماس باش. باشه، شب بخیر. یه لحظه، هوای اونجا چطوره؟ آزرا خوبه، یکم گرمه. من خیلی خستم. یه دوش بگیرم، تو بخواب. شب بخیر. خوب بخوابی. باشه، دوستت دارم. خدافظ. هنوز نخوابیده؟ مگه قبلا نمیخوابید؟ میدونی حکمت خدا هم خیلی عجیبه ها. گاهی یه عالم شادیه، اما گاهی یه خوردم حس نمیشه. باشه دیگه، غذا درست کردم، حاضر میکنم. لباستو عوض کن. زیاد خوردش نکن، فقط 4 تیکش کن. مطمئنم اون فتنه بزرگ اومده. یه دقیقه تو خونش بند نمیشه. هر روز میاد اینجا با درد سراش. تازه میدونی شاهنواز قرار بود بیارتش، اما خانم نتونست منتظر بمونه. زن داداش، چرا همش خودتو تو درد سر میندازی؟ میدونی که شوهرامون با اشاره اینا میرقصن. فقط همین مونده به یه بهونه از خونه بیرونمون کنن. محض رضای خدا آزرا، از این نصیحت‌های مادرانه به من نکن. تموم شد. بگیریم. بده. سلام مامان ای وای جون. دخترم اومده. چرا سعدو نیاوردی؟ تو حیاط با شیراز بازی میکنه. خوبه. چرا دیروز نیومدی؟ کل روز چشم انتظارت بودم. وای نمیدونی آشپزخونم چقدر کثیف شده بود. همه ی روز فقط داشتم میشستم و میسابیدم. دیگه نشد بیام. سلام، خوش اومدین. علیک سلام. خوب شد که اومدین. چرا؟ همه چی خوبه؟ آره، دلتنگتون بودیم. آره خب. حنا کجاست؟ خسته شدم از دستش. همش تو اتاقش و سرش تو اون گوشیشه. از این داستانه جاسوسی میخونه. من الان صداش میزنم. نه نمیخواد، بذار جاسوسیشو بکنه. سلام آبجیا، بده حالتون چطوره؟ چشمم روشن. علیک سلام. تو هم سلام کردم بلدی؟ من که همیشه بهتون سلام میکنم. لطف دارین. از محبتته. وگرنه همیشه سر چلوغه. آبده، اینا چیه با خودت آوردی؟ لباسایی که باید بشورمه. چی؟ ماشین لباسشوییم خراب شده بود. فکر کردم بیارم اینجا با ماشین لباسشویی شما بشورم. خودت همیشه میگی دیگه لباسا رو باید درست بشوری تا خوب تمیز بشن و یه وقت کثیفی توشون نمونه. منم فکر کردم بیارم اینجا. خوب کاری کردی. تو این کیسه هام قیم است. این ستار انقدر شکموه که منو دیوونه کرده. هی کوفته درست کن، کوفته درست کن. منم فکر کردم اینجا با شما گپ میزنم و درست میکنم. نیازی نیست شما کار کنین. من هم کوفته درست میکنم، هم لباس میشورم. نه آزرا جون، چرا تو زحمت بکشی؟ من خودم کارامو میکنم. نه آبجی آبده، شما راحت باشین، من کاراتونو میکنم. پس تو به اینا برس. منم میرم بچه رو ببرم همون. وای منم میخواستم سعدو ببرم همون، اما مامان اینقدر کار داشتم خسته شدم وقت نکردم. اشکالی نداره. هی مسکان، داری بچه‌تو میبری همون، باهاش سعدم ببر همون. بله حتما میبرمش. ای وای خدا، باز چی کار کردم؟ از بس خستم حواسم پرته. باز چی شده؟ لباسای سعدو فراموش کردم. از بس که شلخت از همه لباساشو اینور اونور انداخته.
مسکن، تو از همون لباسای شیراز تن سعد بپوشون. راستی آبجیا بده، یه چیزی یادم اومد. هفته قبل تیشرت سوپرمن شیراز و سعد پوشیده بود با خودش برد. میشه لطفاً دفعه بعد بیارینش؟ هی خانوم، شیراز بپوشه یا سعد بپوشه هیچ فرقی نداره. وقتی بابای شیراز اعتراضی نداره تو کی باشی که حرف بزنی ها؟ مگه اون لباس از ارث ننش خریده ها؟ اونو بابای شیراز خریده بود که پسر منه، داداش ایشون، دایی سعده. فهمیدی؟ بله، من منظوری نداشتم. الان میبرمشون همون. تمیز بشورش. آهای آزرا، اینو کی بر میداره؟ من باید ببرم؟ افتاده وسط خونه، قشنگ نیست. آفرین. آزرا رفتی آشپزخونه اول برام یه شیرچای گرم درست کن. انقدر کار کردم سرم درد میکنه. اوف. بیسکویتم باهاش بیار دخترم. چای خالی مزه نمیده. با وجود اینکه داداش شاهنواز اینقدر تاکید کرد، اما زن داداش بازم با ما سر یه میز ننشست. نه، اصلا اینجوری نیست. شیراز داشت گریه میکرد، داره بچه رو آماده میکنه. ماما اون تیشرت اسپایدرمن منو سعد گرفته. عزیزم اونو بده به داداش سعدت، کهنه شده دیگه. خودم واسه یه نوشو میخرم باشه. همه لباسای من پیش سعده. اشکال نداره، من به مامان سعد گفتم همه یه لباساتو برات بیاره پسرم. خوبه؟ هنوز نخوابیده؟ خیلی لجبازه. به نظر من که به مادرش رفته. لجبازه. عزیز دلم تو اینجا بخواب، من الان میام. بیا، آفرین، بخواب. مسکان داری چی کار میکنی؟ دارم میام. بیا بیرون. بیا مسکان بیا. چی شده دخترم؟ بچه چش بود گریه میکرد؟ هیچی، واسه لباساش گریه میکرد. بچه از کجا لباس سرش میشه؟ حتما تو اینو تو کلش فرو کردی که برو پیش همه لجبازی کن، به همه بگو که سعد لباسای منو میپوشه. اصلا اینطور نیست مادر جون. فقط رو لباسش عکس اسپایدرمنه، اونم دوستش داره. کجا بچه لجبازی کرده؟ آها، تیشرت اسپایدرمن همش یه بهونه است. من خوب میفهمم. تو از عمد اینو تو ذهن شیراز فرو کردی که بچه از عمد لج کنه و خواهر شوهر بزرگ دیگه اینجا نیاد. چرا باید این کارو کنم آبجی؟ بچه هست دیگه. تو خونه خودش هم نمیتونه لجبازی کنه. باشه دیگه، اینقدر مزخرف نگو. لازم نکرده اینقدر حرف بزنی. زود از اینجا برو. از این خورشت بخور پسرم، بشقابت خالیه. بیا بذار از اینم بریزم. بیا، از بچگی اینو دوست داشتی.
آفرین، بخور. زنت از همون اولم دوست نداشت با ما سر یه میز بشینه غذا بخوره. چی کار کنیم؟ دشمنش که نیستیم. مامان این خورش خیلی خوشمزه شده. یه خورده هم واسه سعد بذار کنار، الان خوابیده. براش بذار دخترم. من نمیخوام دارو بخورم، تلخه. عزیزم اگه دارو نخوری چجوری خوب بشی؟ ببین برات کارتون میذارم. خب یالا پسر خوبم، داروتو بخور. بعدش من برات یه ماشین خوب میخرم. بابایی بعدن ماشینو به سعد نمیدی. لازم نیست بخری. ما نباید با زندگی شیراز اینجوری کنیم. به سختی 1-2 ساعت با اسباب بازیاش بازی میکنه، بعد همه لباس و اسباب بازیاش تو چنگ سعد میفته. لازم نکرده مثل یه گربه مظلوم بیای تو اتاقمون و الکی بهمون محبت کنی. تو که میدونی توی این خونه اینجوری درست‌تره. مامان تا وقتی من بهش ثابت نکنم که شما رو دوست ندارم، باور کن راضی نمیشه. چرا رو راست نمیگی؟ تا وقتی تو رو خار و ذلیل نکنم راضی نمیشه. آره همینه. اما اگه اینجوری نکنم اون وقت همه روز سرکوف میزنه. 2 خواهرام هم باش هم دست میشن. اگه به حرفت گوش کنم همش دچار مشکل میشیم. پس بهتر نیست که 2 حرف تو بزنم و اونا رو ساکت کنم. میدونی که خیلی دوست دارم. این دوست داشتن تو نخواستم. تو خجالت نمیکشی؟ با وجودی که تو هستی ولی دارم مثل یه بیوه زندگی میکنم. با وجود یه پسرم مثل یه بیکس، مثل یه یتیم به نظر میرسه. نکن این کارو. نمایش عشق و محبت توی اتاق بسته واقعا چندشاوره. هر وقت ببینیش داره آرایش میکنه. یکم این دختر رو نصیحت کن آبده، بگو کار یاد بگیره. سلام مامان. علیک سلام. صبح به این زودی کجا رفته بودین شما؟ ای بابا بفهمین دیگه مامان. خانم ناراحت بوده، باید راضیش میکرده یا نه؟ اینجوری نیست. شیراز داشت گریه میکرد، به بهونه اسباب بازی داروشو دادیم. ما رو احمق فرض نکن داداش. اونجور که خانمت با اون چشاش تو رو نگاه میکنه، ما میدونیم که چقدر اباحت داری و چقدر ازت میترسه. اشتباه میکنین. اون هیچ ارزشی برام نداره و من مثل مردای دیگه ذلیل زنم نیستم. زیادی نق بزنه طلاقش میدم و میفرستمش خونه ی باباش. وای ماشالله به داداشم، سلامت باشی. مامان میبینی چقدر داداشم حرف گوش کنه؟ داداش تو رو خدای دستم روی سر سعد بکش که مثل تو حرف گوش کن بار بیاد.
من که همیشه شب و روز پسرمو دعا میکنم که سلامت باشه. واسه همین پسرم انقدر پیشرفت میکنه، به خاطر دعای مادرشه. کاملا درسته مامان. آره. داخل این کیسه ها چیه؟ مامان جان، پوشک و شیر خشک بچه هاست. باشه، بذارشون تو اتاق، حرف مهمی باهات دارم. باشه. آوردم. چقدر دلم برات میسوزه. اگه مامان و خواهرات ببینن اینجوری منتمو میکشی، کمترین کاری که میکنن فرمان مرگتو صادر میکنن. محض رضای خدا ببخش دیگه. با چه سختی تو رو قانع کردم، بعدش هم اونا رو. حالا تو دوباره رفتی سر خونه ی اولت. حالا که اونا راضی شدن، بذار آروم باشیم دیگه. این زیاده روی نیست که با ذلیل شدن من شاد میشن؟ پس برو ازشون بپرس. چرا از من میپرسی؟ من از اونا نمیترسم. تو همراهیم نکن، ولی قول بده چیزی هم نگی. اون وقت ببین من چیا ازشون میپرسم. تا این خونه تو یه روز از هم بپاشه و من مهر زن ذلیل بودنم بخوره رو پیشونیم و مامان پیر و خواهرم و ول کنم و با تو برم تو یه خونه جدید. داره؟ اگه این نشونه شوهر خوب بودنه، پس من نمیتونم. پسرم، آدمایی با اصل و نسبی هستن. من که برای چای دعوتشون نمی کنم. میخوام بگم واسه شام بیان، اونم با غذاهای خوب. پسر کوچیکم که انگار با زنش دعوا شده از خونه زده بیرون. نه مادر جون، از طرف شرکت یه کاری پیش اومد مجبور شد بره. ها؟ آخه آخر هفته کدوم کار و شرکت هست؟ خودش که همینو گفت جلسه فوری پیش اومده. منم تازه شنیدم، وگرنه حتما ازش پول میگرفتم. فقط واسه منفعت خودته که حرفا رو میشنوی. همیشه دور و برمون میپلکی. چطور نشنیدی که فردا واسه هن خواستگار میاد؟ دیشبم که سالگرد ازدواجت بود، نه؟ رفتی یللی تللی کردی، همه پولای پسرم رو خرج کردی. الانم خودتو به مظلومیت زدی. قسم میخورم شاهمیر یه روپیه هم خرج نکرد، همه هزینه ها رو مونا داد. دخترم، من که بچه نیستم. این مورو که تو آسیاب سفید نکردم. چرا اون باید واسه سالگرد ازدواجت خرج کنه؟ مگه میشه؟ ببین شاهنواز، این هزینه رو تو باید بدی. خواهرت یتیمه، داداشش باید خرج کنه. مامان، من که میگم فقط چای بهشون بدین. مردم هزار جا خواستگاری میرن، غذا نمیخورن. حالا اگه یه وقتی خبری شد، دفعه بعدی بهشون شام میدیم. ببینم شاهنواز، تو چی گفتی؟ اون وقت چه فکری میکنن که به خاطر دخترشون یه غذا هم ندادن؟ ای خدا باباتو رحمت کنه که اگه بود برای دخترش چه کارا که نمیکرد. من هم از روی اجبار موندم پیش پسرا و عروسا. دخترم برادراتم گناهی ندارن. زناشون انقدر پیش گوششون نق میزنن که زندگیشون زهر میشه. مامان اصلا این حرفا نیست. الان پول پیشم نیست، واسه همین گفتم. از اون طرفم که آخر ماهه. پسرم، چون آخر ماهه کیسه ها رو پر کردی اسباب بازی میاری واسه منت کشی زنت؟ مگه آخر ماه نیست؟ واسه بچه ها بسته شیر میگیری، بسته پوشک میگیری.
پس فقط واسه دعوت شام خواستگاری خواهر کوچیکتی که پول نداری. پسرم، من همه ناراحتی‌ها و زرنگ‌بازیاتون رو میفهمم. واسه شماها دخترای غریبه مهمتر از خواهراتونن. مامان باور کنین فقط 5000 روپیه تا آخر ماه برای من مونده. باشه پسرم، باشه. داداشا فقط 5000 روپیه واسه خواهراشون دارن. بقیه رو واسه غریبه ها خرج میکنن. پس چرا اینو قبل از اینکه من برم خرید نگفتین؟ حالا که همه پولا خرج شده شما دیر گفتین، مادر، تقصیر من نیست. وای مامان عزیزم گریه نکن. مگه ندیدین که تو عروسی آبجی آبدم همین کارو کردن؟ اینا داداشه قبلیم نیستن. به خاطر دخترای غریبه شدن. چه غریبه ای. اینو که دیگه از خودی گرفتیم. فکر کردم از خونه خودمه، اما فرقی با غریبه نداره. اینم مثل همونه. مادر جون قسم میخورم هیچ پولی پیش من نیست. پس داداش به همون دوستت مونا بگو. اون که همیشه حواسش بهت هست، ازش قرض بگیر. خب باشه، من باهاش حرف میزنم. لطفا نگران نباشی. ناراحت نباش، خدا خودش درستش میکنه. انشالله انشالله. به هیچ وجه. اون پول پسندازمه. گرون با خونه دل جمعش کردم. ماه بعد بهت برمیگردونم. ماه بعد برگردونی یا نه برام مهم نیست. من اونا رو کمک نمی کنم. اونم اون آدمو که با ذلیل کردن من خوشحال میشن. من دارم از تو کمک میخوام. تو اگه واسه کمک به یه دزد ازم کمک بخوای من حاضرم، اما واسه کمک کردن به اونا رو من حساب نکن. ببین مونا، اگه شاهمیر بود یه کاریش میکرد، ولی الان به جز تو کس دیگه ای به ذهنم نمیرسه. لطفاً رومو زمین ننداز. به هم 8 یا 10,000 روپیه قرض بده. همین که شاهمیر اومد بهت پس میدم. لطفاً هر جوری میتونی کمکم کن. خجالتم نده. وگرنه دوستیمون زیر سوال میره و به هم میخندن. تو چرا واسه اونا خودتو اذیت میکنی؟ وقتی شاهمیر خونه نیست تو چرا ناراحتی؟ این مسئولیت اونه. در نبود پسر عروس مسئولیت داره. اگه من کارای شاهمیر رو انجام ندم کی انجام بده؟ به مادر جون قول دادم تا آروم شده. حالا اگه این مشکل حل نشه هیچ وقت به هم اعتماد نمیکنه. 100 بار اعتماد و ساختی اون از بین برده. بگو پولو میدی یا نه؟ ظاهراً که باید بدم. تو بگو کی میای بگیری. غذا رو آماده کنم میام. ممنون. خدافظ. خدافظ. داره با حنا میاد اینجا. میدونی گاهی فکر میکنم که این کارا که میکنه به خاطر من نیست، برای خودش داره میکنه که پیش همه خودشو با ارزش بکنه. همین. تو به این عادتش دادی که در خدمت مامانت و خواهرات باشه. تو ذهنش فرو کردی که خوشحالی تو خوشحالی مامانت و خواهراته. این ویژگی مثبتشه. اما اینم واقعیته که من همه روز ازش دورم. باهاش حرف نمیزنم، خوب رفتار نمیکنم، اما بازم اون به من حس محبت و خوشحالی و عشق فراوون میده و همیشه به روم میخنده.
و همه اینا منو بیشتر از پیش خجالت زده میکنه. با قاب عکسای